اسمم سمیه است. اسم پدرم زمان الدین است. من از ولایت بدخشان هستم، باشنده کابل. یک شعر در وصف بدخشان میخوانم. بسم الله الرحمن الرحیم. شعر: زیبا منظری دارد بدخشان، به قلبش جلغری دارد بدخشان. بنوش آب زلال از حوض شیوه، تلال و گوهری دارد بدخشان. اگر روزی به ماه میرسیدی، بت ما پیکری دارد بدخشان. به درواز بزرگ و راغ سرسبز، که مشک و عنبری دارد بدخشان. جمال مردمانش صاف و ساده، که شهد و شربتی دارد بدخشان. بکن مرمت مزار بانو مخفی، بکن مرمت مزار بانو مخفی، که ناصر خسروی دارد بدخشان. کجا شد خرقه پاک پیامبر، کجا شد خرقه پاک پیامبر، به جوزون محشری دارد بدخشان. به گنجی یفتن و سیب بهارک، به گنجی یفتن و سیب بهارک، خوشاسی مزدری دارد بدخشان. همه آزاده و میهن پرستند، همه آزاده و میهن پرستند، به جنگش لشکری دارد بدخشان، به جنگش لشکری دارد بدخشان. ظریفی آن خاک پاکش را بنازد، ظریفی آن خاک پاکش را بنازد، چه زیبا مادری دارد بدخشان، چه زیبا مادری دارد بدخشان. تشکر.